تو میایی، یقین دارم که میایی. زمانی که ما را در بستر سردی میان خاک بگذارند، تو میایی، یقین دارم که میایی. پشیمانم، دو دستت التماس آمیزم میآید به سوی من، ولی پر می شود از هیچ دستی دست گرمت را نمیگیرد. صدایت در گلو بشکسته و آلوده با گریه، به فریادی مرا با نام میخواند و میگویی که اینک من سرم بشکن، دلم را زیر پا له کن، ولی برگرد. همه فریاد خشمت را بجرم، بی وفایی ها، دورنگی ها، جدایی ها، بروی صورتم بشکن. مرو ای مهربان بی من که من دور از تو تنهایم، ولی چشمان پرمهری دگر بر چهره مهتاب مانند نمیماند. لبانی گرم با شوری جنون آنگیز نامت را نمیخواند. دگر آن سینه پرمهر، آن سر سکندر نیست که سر بر روی آن بگذاری و درد درون گویی. تو میایی زمانی که نگاه گرم من دیگر بروی، تو نمیافتد هر آسان، هر کجا، هر گوشه ای برق نگاهت را نمیپاید. مبادا بر نگاه دیگری افتد. دو چشم من تو را دیگر نمیخواند، محال است این که بتوانی بر آن چشمان خوابیده دوباره رنگ عشق و آرزو ریزی. نگاهت را بگرمی بر نگاه من بیاویزی. قلبه هایم کلم شوق بنشانی، محال است این که بتوانی دوباره قلب آرام مرا، قلبی که افتاده است از کوبش بلرزانی برنجانی. محال است این که بتوانی مرا دیگر بگریانی. تو میایی، یقین دارم، ولی افسوس آن پیکر که چون نیلوفری افتاده بر خاک است دگر. با شوق روی شانه هایت سر نمیارد، به دیوار بلند پیکر گرمت نمی پیچد. جدا از تکیه گاهش در پناه خاک میماند و در آغوش سر گور میپوسد و گیسوی سیاهش حلقه حلقه بر سپیدی های آن زیبا لباس آخرینش نرم میلغزد. جدا از دستهای گرم و زیبا و نجیب تو، دگر آن دستها هرگز بر آن گیسو نمیلغزد. پریشانش نمیسازد، دلی آنجا نمیبازد. تو میایی، یقین دارم، تو با عشق و محبت باز میایی، ولی افسوس آن گرم و به جانم در نمیگیرد. به جسم سرد و خاموشم دگر هستی نمیبخشد. یقین دارم که میایی، بیا ای آن که نبض هستیم در دستهایت بود. دل دیوانه ام افتاده لرزان زیر پایت بود. بیا ای انکه رگ‌های تنم